بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستان و همراهان عزیزم، حال احوالتون چطوره؟ خیلی خوش اومدید به کانال یوتیوب رخ‌درات. من رخساره هستم و امروز با پیشبینی اتفاقات هفته آینده در خدمت شما عزیزان هستم. میخوایم که ببینیم در هفته جدید، هفته که پیش رو داریم، برای متولدین هر عنصر چه اتفاقاتی قرار هست بیفته. اتفاقاتی از قبیل اتفاقات خانوادگی، کاری، مالی و همچنین احساسی رو قراره که بررسی بکنیم برای متولدین عنصر آتش، یعنی فروردین، مرداد و آذر، برای متولدین عنصر خاک، اردیبهشت، شهریور، ماه، متولدین عنصر باد یا هوا که میشه خرداد، مهر و بهمن، و در نهایت هم متولدین عنصر آب که میشه تیر، آبان و اسفند ماه. به ترتیبی که خدمتتون گفتم قراره که برای شما پیش بینی انجام بشه. ازتون میخوام که برای اینکه منتقل بشید به پیش بینی عنصر ماه تولد خودتون، حتما دیسکریپشن رو بخونید. من اونجا زمان دقیق شروع پیشبینی اتفاقات هفته جدید رو برای شما عزیزان گذاشتم. میتونید از اونجا با کلیک کردن روی زمان مد نظر سریعا منتقل بشید به انرژی خوانی مربوط به خودتون. خیلی وقتتون رو تلف نکنم، بریم سراغ انرژی خوانی. اول از همه از متولدین عنصر آتش، یعنی فروردین، مرداد و آذر ماه شروع میکنیم. لطفاً عزیزانم نیت بکنید ببینیم که در این هفته برای شما عزیزان چه چیزی قرار هستش که اتفاق بیفته. اتفاقات کاری، مالی، خانوادگی و احساسی. متولدین عنصر آتش، فروردین و مرداد و آذر ماهی های عزیز، نیت کنید و انرژی بذارید. امیدوارم که برای همه شما هفته‌ای سرشار از اتفاقات عالی پیش رو باشه. متولدین عنصر آتش، من کارت ها رو برای شما میچینم و تفسیر رو در نهایت با هم دیگه خواهیم داشت. و کارت های اوراکل ترکی که ببینیم در راستای شرایط احساسی برای شما عزیزان چه مسائلی رو بازگو میکنن. اولین موضوعی که برای متولدین عنصر آتش داره دیده میشه، ممکنه که در این هفته یک دلشکستگی و یک ناراحتی رو داشته باشید. حالا این موضوع میتونه حتی مربوط به روابط احساسیتون باشه. خیلی بزرگش نکنید، واقعا چیز بزرگی نیست که بخواید خیلی روش مانور بدید. ممکنه که حالا یه حرفی، سوء تفاهمی، چیزی بینتون پیش بیاد که سعی بکنید خیلی سریع گذشت رو داشته باشید، که البته من میبینم که دوباره شما آشتی رو هم خواهید داشت، ولی سعی کنید خیلی بزرگش نکنید. برای شما دوستان عزیزی که با خانواده‌تون یه مقداری کدورت بینتون هست، ناراحتی بینتون هست، دارم میبینم که این هفته ناراحتی ها برای شما برطرف میشه. آشتی بین شما و خانواده داره دیده میشه، به خصوص که اگر این ناراحتی و کدورت بر سر مسائل مالی هستش، برای شما آشتی و خوشحالی و دور هم جمع شدن رو من دارم میبینم. برای یه تعدادی از شما عزیزان دارم میبینم که ممکنه دعوت به یک جشن و عروسی بشید که این موضوع خیلی براتون خوب هستش و حتی توی این جشن ممکنه که اگر به خصوص سینگل هستید آشنایی با یک شخص جدید رو داشته باشید، و اگر با پارتنرتون قهری توی کدورت هستید و شخص عاطفی شما یه جورایی حالا ایشون هم توی این جشن عروسی، من دارم میبینم هر دوی شما ممکنه که دعوت بشید و اونجا هم دیگر رو ببینید. گرچه شما ممکنه یه مقداری از دیدن این شخص تفره برید، یه جوری وانمود کنی که مثلا من تو رو ندیدم یا متوجه حضورتون نیستم، ولی میبینم که این شخص انگار خیلی وقتی که دلتنگ شماست و منتظر یک بهانه یا یک شرایطی هستش که شما رو در جایی ببینه و با شما صحبت بکنه. تایمی که همدیگر رو توی این جشن و عروسی میبینید، این شخص جلو میاد و سر صحبت رو با شما باز میکنه، آشتی بین شما عزیزان صورت میگیره. اگر شما توی یک رابطه عاطفی کات شده هستید، باید بدونید که شخص عاطفی شما، به خصوص اگر بچه رابطتون در واقع حالتی از بلاکی به خودش گرفته، من دارم میبینم که شخص عاطفی شما
خیلی بیشتر از شما دلتنگه و حال روحیش خیلی بدتر از شما هستش، ولی انگار به رو نمیاره و سعی میکنه که همه چیز تو خودش بریزه، که نمیخواد انگار اون غرورش زیر پا گذاشته بشه یا شما یا حتی اطرافیانش بهش انگ ضعیف بودن رو بزنید. برای همین سعی میکنه که یه جورایی همه چیز رو حساب شده پیش ببره، گرچه واقعا این شخص توی ناراحتی و دلتنگی شاید شما فکر بکنید که نه اون حالش خیلی خوبه، ولی نه، اون هم مثل شما دلتنگی رو داره. برای تعدادیتون حالتی از کسالت یا سرماخوردگی رو دارم میبینم که بهتره که حتما مراقبت بکنید از سلامتیتون، ولی خب چیزی نیست دیگه. سرماخوردگی و یه مقداری تب و لرز ممکنه پیدا بکنید که خب این شرایط براتون خیلی زود رو به بهبود میره. اگر منتظر پولی چیزی هستید خیلی زود به دستتون میرسه، به خصوص توی این هفته شرایط مالیتون رو به بهبود میره. دوستان عزیزی که میخواید بدونید که کسی شما رو زیر نظر داره یا نه، حالا این شخص به خصوص میتونه شخص عاطفیتون باشه. بله، شخص عاطفی شما دورادور حواسش به شما هست. اگر که خودتون دوست دارید کاری رو پنهانی انجام بدید، حالا چه در راستای شرایط کاریتون به خصوص و چه در راستای شرایط احساسی و عاطفیتون، سعی بکنید که زیرابی نرید، چون این موضوع ممکنه براتون فاش بشه و خیلی وجهه خوبی نداره. ممکنه شرایط و موقعیتتون یه مقداری زیر سوال بره به خاطر پنهان کاری که دارید میکنید. و اگر سفر کرده دارید، شخصی رو دارید که از شما به لحاظ مکانی دور هستش، دارم برگشت این شخص رو میبینم. اگر شما متأهل هستید، همسر شما در سفر هست و یک سفر کاری رو داشته و به اجبار از شما دور شده، دارم میبینم که توی این هفته برمیگرده سمتتون و دوباره جمع خانوادگیتون برقرار خواهد شد. دوستان عزیزم، برای تعدادتون دارم میبینم دیدار با یک دوست قدیمی ممکنه براتون پیش بیاد. دوستی که حالا ممکنه مثلا همکلاسی دوران دبیرستانتون یا دوران بچگیتون بوده باشه. این دیدار براتون پیش میاد. برای تعدادی از شما اگر از شخص عاطفیتون که آشنایی قدیمی بین شما هست، مثلا شخص عاطفیتون کسی که مثلا از بچگی همسایه دیوار به دیوار شما بوده، هم محله ایتون بوده، یا اینکه یک دوستی قدیمی بین شما یا یک آشنایی قدیمی بین شما بوده و حالا در بزرگسالی شرایط بگونه ای شده که شما دو نفر در مسیر احساسی و عاطفی قرار گرفتید. من دارم میبینم که حتی اگر بین شما کدورت و ناراحتی هست که تقریبا 3 وعده است، میتونه 3 سال باشه، میتونه 3 فصل باشه یا حتی 3 ماه. اگر از شخص عاطفی خودتون بیخبر هستید، دارم دیدار رو میبینم که منجر به ارتباط مجدد و آشتی بین شما میشه. برای تعدادی از شما معامله روی ماشین دارم میبینم، ماشینی که میتونه ماشین یا وسیله نقلیه که میتونه رنگش سفید باشه که اتفاقا خیلی براتون خوب افتاده. ولی اگر طرف معامله شما جنس مخالف شما هست، یعنی شما خانمی، طرف مقابلت آقاست که میخوای باش معامله ماشین یا وسیله نقلیه انجام بدی، یا برعکس شما آقا هستید و طرف معاملتون خانمه و قرار هستش که این معامله ماشین بینتون صورت بگیره، مقدار باید حواستون باشه، چون اون کسی که طرف معامله شما هستش ممکنه بخواد زیرابی بره، بخواد قلوفی داشته باشه، بخواد اغراقی روی جریان مالی داشته باشه و به دنبال این باشه که حالا یه پولی رو به صورت اضافه از شما بگیره. پس حتما حواستون به این موضوع باشه. برای شما عزیزان در راستای شرایط احساسیتون دارم میبینم که اتفاقات خوبی براتون در راه هست. حاجت روایی و جواب نظر و نیازی که داشتید، اگر با شخص عاطفیتون قهر بودید، دورید، توی فاصله هستید، دارم میبینم شرایط براتون رو به بهبود میره. اگر که حتی برای تعدادی از شما دارم میبینم که شخص عاطفی شما ممکنه که در این هفته یه خرجی، یه هدیه‌ای برای شما بگیره، یعنی یه خرجی براتون بکنه، هدیه برای شما بگیره که خب خیلی براتون خوشحال کننده است. اگر شما کسی هستید که توی رابطه عاطفیتون رقیب دارید، بچه‌ها این رقیب تا زمانی که از شخص عاطفی شما یه پولی رو نکنه پوچ نمیشه. یعنی خود رقیب شما اومده که یک پولی رو از شخص عاطفی شما بکنه، یه ضرر مالی رو به این شخص بده و بعد میخواد که پوچ بشه. پوچ شدنش رو تا زمانی که این پول رو به این منفعت نرسه، به این پول نرسه، این رقیبه پوچ نمیشه. چون من دارم رقیب رو به شدت آدم با سیاست میبینم و اصلا از نظر احساسی بچه‌ها رقیب شما عاشق شخص عاطفی شما نیست. کلا اومده که یک ضرر مالی رو به شخص عاطفیتون برسونه، اومده که به یک پول و به یک نون و نوایی برسه. به خصوص اگر رقیب شما کسی هستش که حروف اسمی الف، سین، ر، ی یا ه آخر چسبان داره، دقیقاً قصد و نیتش همین موضوع هستش. اگر شما روی شخصی کراش دارید و این کراش شما کسی که توی محل کارتون هستش یا در محل تحصیلتون،
با کراشتون بیشتر مراوده دارید و کراش شما آدمی هستش که حالا یا مثلا اگه شما توی محل تحصیل هستید این شخص ممکنه درس خونتر از شما باشه، بچه خرخون کلاستون باشه به اصطلاح، یا اگر که در محیط کاری هستید ممکنه کراشتون کسی باشه که حالا از نظر سمت در یک جایگاهی بالاتر از شما قرار داره. من دارم میبینم که توی این هفته استارت ارتباط شما میخوره و خود کراشتون با کلی شک و تردید از این که نکنه شما با یه نفر دیگه توی ارتباط باشید با شما سر صحبت رو باز میکنه و به محض اینکه بفهمه شما با کسی دیگه توی ارتباط نیستید پیشنهاد عاطفی رو به شما میده و ارتباط عاطفی بین شما عزیزان تشکیل میشه. این از اتفاقاتی که برای متولدین عنصر آتش در این هفته قرار هست پیش رو باشه. و اما متولدین عنصر خاک، اردیبهشت، شهریور و دی‌ماهی‌های عزیز، لطفا نیت بکنید ببینیم که تو این هفته برای شما عزیزان قرار هستش چه اتفاقاتی پیش رو باشه و چه مسائلی رو شما از نظر کاری، مالی و خانوادگی خواهی داشت. لطفاً و حتی از نظر احساسی. پس متولدین عنصر خاک، اردیبهشت، شهریور و دی‌ماهی‌های عزیز لطفاً نیت بکنید ببینیم چه مسائلی قرار هست تو این هفته برای شما پیش بیاد. من کارت ها رو میچینم و در نهایت برای تفسیر در خدمت شما عزیزان خواهم بود. لطفاً نیت کنید و انرژیتون رو با من همسو بکنید. و اما در راستای شرایط احساسیتون، البته بچه روی کارتای تاروت هم چیزی درباره مسائل احساسیتون بیفته من براتون تفسیر رو انجام میدم، اما خب کارتای اوراکل رو میخوام که فقط روی مسائل احساسی براتون معنی بکنم. ببینیم که توی این هفته برای متولدین عنصر خاک چه اتفاقاتی میفته. و اما متولدین عنصر خاک، چیزی که برای شما در این هفته قرار هست اتفاق بیفته، اول از همه دارم میبینم که ممکنه سر یک دوراهی در راستای شرایط احساسیتون قرار بگیرید. یک موضوع ممکنه ته دل شما رو بلرزونه و باعث بشه که توی یک حالت بلا تکلیفی قرار بگیرید. سعی کنید تصمیم عجولانه نداشته باشید. 2 وعده به خودتون زمان بدید، 2 روز یا 2 هفته به خودتون برای تصمیم گیری زمان بدید و خیلی عجولانه روی مسائل احساسیتون اقدامی نکنید و تصمیم عجولانه نگیرید. برای خیلی از شما دارم حاجت روایی رو میبینم توی این هفته و مسئله یا موضوعی که مدت هاست شما دربارش بلا تکلیفید یا منتظرید که خبری رو از جانبش یا درباره اون مسئله‌ای که حالا در موردش بلا تکلیف هستید منتظرید یک خبری بشنوید و از این بلا تکلیفی، از این حالت برزخ در بیایید که دارم میبینم خبر مثبتی به گوشتون میرسه و کلی باعث خوشحالیتون میشه و خداوند رو بابت این موضوع شکر میکنید. گرچه این خبر یه مقدار دیر ممکنه به گوشتون برسه ولی ارزش این انتظاره رو داره. برای خیلی از شما دارم میبینم که مسیر زندگی شما داره به سمت و سوی مثبتی میره. خیلی از شما ممکنه که یه مقداری حالت روحی داشته باشید، یعنی از نظر روحی ممکنه مقدار توی حالت خستگی، کسالت باشید که دارم میبینم از این هفته و به خصوص توی همین هفته دارم میبینم که حس و حالتون خیلی رو به مثبت میره و حال احوالتون خیلی خوب میشه. حالتی از سر حال بودن رو دارم براتون میبینم. اگر که از شخص عاطفی خودتون دور هستید و با همدیگه توی قهر و کدورت هستید، به خصوص اگر که از بهمن ماه هستش که با همدیگه قهر کردید، میبینم شخص عاطفی شما خودش به سمت شما میاد و یه جوری دیدار دارم براتون میبینم. شرایط احساسی و عاطفی که نتیجه صبر شما هستش. انگار که شما مدت هاست برای برگشت ایشون صبر کردید، دست به دعا شدید که دارم برگشت ایشون رو میبینم. فقط یه موضوعی که از بچه شخص عاطفی شما آدم خیلی پر انرژیه، خیلی آدمیه که انگار خیلی بچگانه، خیلی وقتها خیلی سریع از روی هیجان تصمیم میگیره. بنابراین توی رابطه با شخص عاطفیتون شما باید نقش آدم بزرگه رو بازی بکنید و یه مقدار صبور باشید. سعی نکنید که در مقابل هیجانات ایشون درست مثل خودش رفتار بکنید، چون اگر که هر دوتون رفتارهای هیجانی داشته باشید ممکنه مسیر ارتباطتون یه مقدار درش خلل ایجاد بشه. بنابراین یه مقدار روی مسیر احساسیتون شما بهتره که آگاهانه پیش برید. اگر که منتظر پول، وام یا یک حقوق معوقه هستید، دارم میبینم که در این هفته برای شما اتفاق میفته. یه تعدادی از شما به خاطر زحمتی که میکشید، به خاطر تلاش مضاعفی که دارید، پولی که در واقع بیشتر از حالا
همکارانتون هست رو قرار دریافت بکنید. حقوق یا مزایایی که حق شما هستش به خاطر تلاش‌های مضاعفتون قرار هستش که دریافت بکنید. اگر قراره که روی یک مسئله قانونی و دادگاهی اقدامی داشته باشید یا منتظر نتیجه یک کار دادگاهی و قانونی هستید، دارم میبینم که ممکنه پولی رو برای این مسئله خرج بکنید که در نهایت نتیجه مثبت و اخبار خوبی رو دارم برای شما میبینم. از نظر احساسی شما و شخص مقابل رو دارم میبینم که کاملا به همدیگه وابسته هستید، ولی شخص عاطفی شما انگار اگر منتظر هستید که شرایط احساسی شما رو به ازدواج و حالا محکمتر شدن بره، باید بدونید که شخص عاطفی شما انگار هنوز آمادگی پذیرش مسئولیت و تعهد رو نداره و از بار این مسئولیت و تعهد داره شونه خالی میکنه. ممکنه شما کسی باشید که دوست دارید هرچه زودتر تکلیفتون روشن بشه، ولی شخص عاطفیتون اصلا سعی میکنه درباره این موضوع با شما صحبتی نکنه. روی این مسئله البته دارم برای خیلیاتون میبینم که انگار شما موقعیت‌های ازدواجی و جدی دیگه‌ای هم دارید به جز شخص عاطفیتون. بنابراین بهتره که با شخص عاطفی خودتون خیلی جدی صحبت بکنید، گرچه تو این هفته حتی ممکنه سر صحبت رو باز بکنید و یهو متوجه بشید که ایشون نمیخواد که حالا درباره موضوع صحبت بکنه. سعی کنه که مسئله رو یه جوری بپیچونه یا مثلا سر صحبت رو عوض بکنه و درباره موضوع دیگه صحبت بکنه، ولی شما سعی بکنید که تصمیم عاقلانه بگیرید و برای عمر و زمان و وقت و انرژی خودتون ارزش قائل باشید. خدا رو شکر من فعلا چیزی مبنی بر رقیب روی این فال نمیبینم. توی این هفته اگر که شما عزیزان توی ارتباط عاطفی خودتون رقیبی دارید، ممکنه که توی این هفته رقیب و شخص عاطفی شما به مشکل بر بخورن یا رابطهشون یه مقدار سرد بشه. در هر حال من توی هفته جدید حضور رقیب رو خیلی پررنگ نمیبینم. حتی ممکنه که توی این هفته در واقع یه قهر و کدورتی بین شخص عاطفی و رقیب شما پیش بیاد. اما دارم میبینم که بچه‌ها برای مسائل مالیتون ممکنه یه تعدادی از شما سر یک دوراهی قرار بگیرید برای خرید مسئله یا موضوعی. بهتره که از همه نظر اون در واقع چیزی که میخواید بخرید رو مورد بررسی قرار بدید و از همه لحاظ به طور کامل تحقیق و بررسی داشته باشید، برنامه‌ریزی مالی بکنید و برای پولی که در میارید ارزش قائل باشید و به همین راحتی هیجانی خرید نکنید. موردی که برای مسائل احساسی شما عزیزان دارم میبینم، یه تعدادی از شما بچه برای یک رابطه‌ای که مدت هاست تموم شده خودتون رو خیلی دارید اذیت میکنید. یعنی ارتباط عاطفی هستش که انگار دو وعده است، دو وعده طولانیه که برای شما کات شده. شما انگار هنوز چشم به راهید و هنوز دارید به خودتون امید میدید که شاید این رابطه بخواد براتون درست بشه. من چیزی که دارم بچه اینجا میبینم، کارت ها دارم به شما این رو میگن که بهتره برای رابطه‌ای که مدت هاست تموم شده اینقدر چشم انتظار نباشید. بهتره پرونده این ارتباط رو ببندید و به موقعیت‌های جدیدتون رو بیارید. سعی بکنید که برای عمر و وقت خودتون ارزش قائل باشید و توی این هفته میبینم یه تعدادی از شما واقعا به این نتیجه میرسید که ارتباطی که مدت هاست به خاطرش دارید خودتون رو چشم انتظار میذارید و خودتون رو به زور دارید امیدوار میکنید، بهتره که این ارتباط رو کنار بذارید. برای یه تعدادی از شما هم دارم میبینم که اگر توی رابطه عاطفی هستید و ارتباط شما اوایل خوب بوده ولی کم کم توی ارتباطتون گیر دادن ها و کنترل کردن های بیش از حد شروع شده، سعی کنید این موضوع رو به تعادل برسونید. خیلی به شخص عاطفیتون گیر ندید و طوری هم رفتار نکنید که این آدم بیش از حد بخواد به شما گیر بده. چرا؟ چون من دارم میبینم این گیر دادن‌های بیش از حد ممکنه که ارتباط شما رو به تنگنا ببره و خیلی از شما اگر میدونید که شخص عاطفی شما آدمی که واقعا شکاکه، سعی بکنید که ایشون رو حالا به روانشناسی، به کسی معرفی بکنید، تراپی چیزی بره، چون این شکاک بودن بیش از حدش ممکنه که برای ارتباط شما یه مقداری مضر باشه. این از مسائلی که برای متولدین عنصر خاک در این هفته قرار هست پیش بیاد. و اما متولدین عنصر باد یا هوا، متولدین خرداد، مهر و بهمن ماه‌های عزیز، لطفاً نیت بکنید ببینیم که در این هفته قرار برای شما چه اتفاقاتی پیش بیاد. کارت های تاروت رو برای مسائل کلیتون، مسائل احساسی، کاری، خانوادگی و مالی مورد بررسی قرار میدیم و چیدمان رو انجام بدم و در نهایت تفسیر رو با هم دیگه خواهیم داشت. برای متولدین عنصر باد یا هوا ببینیم چه مسئله‌ای برای شما قراره توی این هفته اتفاق بیفته.
اما کارت های اوراکل رو صرفاً برای مسائل احساسی شما قرار بر بزنیم و ببینیم چه چیزی روی مسائل احساسی شما عزیزان این هفته قرار پیش بیاد. متولدین عنصر باد یا هوا، لطفاً نیت کنید برای مسائل احساسی شما، ببینیم چه اتفاقاتی قرار هست بیفته. اما برای متولدین عنصر باد یا هوا، چیزی که دارم برای شما عزیزان میبینم اول از همه حالتی از ناامیدی و دلگرفتگی هستش که ممکنه توی این هفته به خاطر اینکه خیلی فوکوس میکنید روی نداشته هاتون ممکنه سمتتون بیاد این حس. سعی بکنید قبل از هر چیز به داشته هاتون فکر بکنید و شکرگزاری داشته باشید تا این احساس ناامیدی از شما دور بشه، چون این حس ناامیدی شما بیشتر به خاطر اون رویا پردازی هایی هستش که درباره اهدافتون دارید و تلاشی که ممکنه حالا یا تلاشتون کم باشه یا ممکنه که الان وقت برآورده شدن یه سری از آرزوها و رویاهاتون نباشه و شما چون دارید خودتون رو هی مقایسه میکنید با افراد دیگه، این ممکنه یه مقدار حس ناامیدی در شما ایجاد کنه. بنابراین برای داشته های خودتون سعی کنید که شکرگزاری رو داشته باشید. در راستای شرایط قانونی یا شرایطی که مربوط به دادگاه و مسائل مدلی هستش، دارم حمایت یک خانم رو میبینم از شما که با حمایت این شخص شما پیروز میشید. با حمایت این خانم یا با کمک هایی که این خانم برای مسائل قانونی شما خواهد داشت، دارم میبینم که پیروزی از آن شما خواهد بود. برای تعدادی از شما عزیزان به خصوص اگر متأهل هستید، دارم میبینم که به خاطر همسر خودتون ممکنه در مقابل پدر، برادر، عمو، دایی یا یک آقایی که بزرگتر شما هستش بایستید و بخواید که در واقع طرف همسر خودتون رو بگیرید. سعی کنید که اینکه شما طرف همسرتون رو میگیرید اصلا اتفاق بدی نیست، ولی سعی کنید یه جورایی لحن تند نداشته باشید یا یه جورایی رفتار تند و نامعقولی نداشته باشید که بخواید این شخص آقا رو از خودتون ناراحت بکنید، چون دارم میبینم انگار این آدم خیلی شما رو دوست داره و اگر حرفی میزنه یا اگر کاری میکنه از نظر خودش به صلاح شما هست. بنابراین به خاطر همسر خودتونی که ازش حمایت میکنید کار درستی، ولی سعی کنید دل این شخص رو نشکنید. اگر شما کسی هستید که منتظر یک پیشنهاد هستید، به خصوص پیشنهاد کاری، این پیشنهاد برای شما اتفاق میفته و اگر که برای یک مسئله کاری اقدام کردید، توی این هفته حالتی از مصاحبه رو دارم برای شما میبینم. به خصوص عدتون ممکنه که یه سری کارهای مجازی دارید انجام میدید یا کارفرمای شما از نظر مکانی با شما توی فاصله است و شما به صورت مجازی با کارفرماتون در ارتباط هستید که دارم یه سری تعاملات رو تو این هفته براتون میبینم که خیلی خوب هستش و باعث در واقع پیشرفت شما میشه. و البته برای تعدادی از شما عزیزان بچه، اگر که شما کسی هستید که توی ارتباط عاطفی خودتون رقیب دارید و از این موضوع اطمینان دارید، دارم میبینم که ممکنه توی این هفته تصمیم بگیرید که با رقیبتون یک دیداری داشته باشید و حالا بخواید از حق و حقوق خودتون، از ارتباط خودتون بخواید دفاع بکنید. ببینید بچه‌ها، سعی کنید اصلا توی این دیدار حاضر نشید. سعی کنید اصلا دیدار با رقیب احساسی خودتون رو انجام ندید. چرا که من دارم میبینم این رقیب شما اونقدر آدم عذر میخوام آدم سلیط و آدم دو در بازی هست، یه جوری با شما رفتار میکنه که شما کلا از نظر ذهنی ممکنه به هم بریزید و این ممکنه کاملا یه جوری روز و شب شما رو خراب بکنه. بنابراین اصلا با رقیب خودتون سعی کنید دیدار نداشته باشید و اگر مسئله یا موضوعی هست با شخص عاطفی خودتون یا موضوع رو مطرح بکنید و ازش بخواید که تکلیف شما رو توی مسیر احساسی مشخص بکنه. یه تعدادی از شما عزیزان رو من دارم میبینم که ممکنه با یک دوست دیدار داشته باشید که این شخص ممکنه از نظر کاری از شما خیلی پیشرفت بیشتری داشته و شما با وجود این که شما مثلا بچه درس خون بودید، شما زمانی که با این دوستتون حالا هم کلاس بودید و اینا، چه در مقطع دبیرستان بوده باشه چه در مقطع دانشگاه، شما خیلی انگار زرنگ‌تر بودید، ولی یهو میبینید که اون آدم پیشرفت بیشتری داشته. با این شخص شما یک دیدار رو دارید. سعی کنید خودتون رو مقایسه نکنید، چون اون آدم انگار یه سری شرایط رو پشت سر گذاشته که اگر شما در اون شرایط بودید اون کارها رو انجام شاید نمیدادید و شما حتی در حال حاضر هم اگر موقعیت ها و شرایطی که برای این شخص یعنی برای دوستتون پیش اومده، اگر الان هم بخواید اون شرایط قرار بگیرید، ممکنه شما اون راه ها رو انتخاب نکنید. بنابراین خیلی قصه نخورید که چرا اون به فلان جا رسید، به فلان موقعیت رسید. اون ممکنه حالا کسایی کمکش کرده باشن یا شرایطی براش ایجاد شده باشه که حالا شما
بر اساس سبک زندگیتون، بر اساس تفکراتتون اصلا دوست ندارید یه همچین شرایطی برای پیشرفتتون اتفاق بیفته. در هر حال ممکنه یه مقدار این شخص رو ببینید و به خاطر پیشرفت ایشون و اینکه احساس میکنید حالا خودتون مثلا به پیشرفت آنچنانی نرسیدید ذهنتون درگیر بشه، ولی خب این موضوع رو سعی کنید که با شکرگزاری و به خاطر داشتن حالا خانواده‌تون و خیلی از مسائلی که برای شما خوشبختیه ولی شما نمیبینیدش سعی کنید شکرگزار باشید. در راستای شرایط احساسیتون اول از همه اگر که روی شخصی کراش دارید، من دارم میبینم این شخص ممکنه به شما پیشنهاد بده. اگر توی رابطه کات شده هستید میبینم که شخص عاطفی شما به سمت شما برگشت داره و اگر که خود شما رو اذیت کرده از شما عذرخواهی میکنه. یک شانس مجدد رو من دارم برای شرایط احساسی و عاطفی شما میبینم. اگر که توی رابطه عاطفی هستید، ارتباط عاطفی شما برقراره، توی این هفته ممکنه پیشنهادی از جانب شخص عاطفی یا همسرتون داشته باشید، پیشنهاد سفر به جایی یا یه پیشنهادی که به شما خیلی حس و حال خوبی بده و باعث بهبود روند ارتباطیتون بشه از شخص عاطفی از همسر خودتون دریافت میکنید. مورد دیگه ای که هست برای تعدادی از شما بچه‌ها میبینم که برای فرزند خودتون و برای آینده فرزندتون خیلی نگران هستید و توی این هفته انگار خیلی بخواید بهش گیر بدید یا حالا بخواید مثلا سرزنشش بکنید که مثلا بچه فلانی رو نگاه کن، اون چقدر درس خونه، اون چقدر شرایط بهتری داره. ممکنه همچین حالت‌های براتون ایجاد بشه که اونم از روی دلسوزی پدرانه یا مادرانه هستش که نسبت به فرزند خودتون دارید. ولی بچه‌ها باید این رو بدونید که فرزند شما خودش چطور بگم تلاش خودش رو برای شرایط درسی خودش خواهد داشت. فقط سعی بکنید با لحن تند باهاش صحبت نکنید، چون ممکنه کاملا ذهن فرزندتون به هم بریزه و اون استرس و اضطراب زیاد باعث بشه که ایشون دیگه نتونه مثل قبل تلاشش رو برای مسائل درسی خودش داشته باشه. سعی کنید فرزندتون رو با کسی مقایسه نکنید و اگر که یه جورایی میبینید که این شخص مثل بقیه تلاش نمیکنه، از راههای درستش یا با کمک حالا معلمینش، با کمک مشاورها سعی کنید بچه‌تون رو تشویق بکنید برای درس خوندن، نه اینکه بخواید سرزنشش بکنید و اون رو با بقیه بخواید که مقایسه بکنید، چون فرزند شما با بچهای همسن و سال خودش کاملا فرق میکنه، روحیات و استعدادش فرق میکنه. بنابراین خودتون خیلی نگران آیندهش نکنید و خیلی هم ایشون رو به خاطر بچهای دیگه سرزنش نکنید و مقایسهش نکنید. این از اتفاقاتی که توی این هفته قراره برای متولدین عنصر باد یا هوا بیفته. و اما متولدین عنصر آب، تیر، آبان و اسفند ماهی‌های عزیز، لطفا نیت بکنید ببینیم که توی این هفته برای شما عزیزان قراره که چه اتفاقاتی بیفته. متولدین عنصر آب، تیر، آبان و اسفند ماهی‌های عزیز، اول از همه به صورت کلی ببینیم روی شرایط احساسی، کاری، مالی و خانوادگی شما چه اتفاقاتی قرار هستش که رخ بده. کارت ها رو میچینیم و تفسیر رو در نهایت با همدیگه انجام میدیم. برای متولدین عنصر آب، تیر، آبان و اسفند ماهی‌های عزیز، برای متولدین تیر، آبان و اسفند ماه، متولدین عنصر آب، ببینیم چه مسائلی قراره که رخ بده برای مسائل احساسیتون متولدین عنصر آب. و خب اولین موضوعی که دارید دیده میشه حاجت روی و خوشحالی بابت مسئله‌ای هستش که مدت‌ها به خاطرش دست به دعا بودید، نظر و نیاز کردید. بابت این موضوع دارم میبینم توی این هفته قراره یک خوشحالی داشته باشید که از ته دل خداوند رو شکر بکنید. برای شما عزیزانی که از شخص عاطفیتون دور هستید، با هم دیگه توی کات و قطع رابطه هستید، میبینم شخص عاطفی شما به سمتتون برمیگرده، به خصوص اگر شخص عاطفیتون حالا به خاطر شیطنت‌ها یا به خاطر پنهان کردن مسئله‌ای از شما فاصله گرفته. دارم میبینم این شخص به سمت شما برمیگرده با پشیمونی و در واقع شرایط صحبت بین شما برقرار میشه. اگر میخواید این شخص رو بپذیرید، بهتره که با شرط و شروط دوباره باهاش وارد ارتباط بشید. اگر که میدونید که این آدم ممکنه دوباره شما رو ناراحت بکنه، پس به همین راحتی سعی کنید که همینجوری قبولش نکنید. یه سری شرط و شروط ها، یه سری چارچوب براش بذارید و بعد باهاش وارد ارتباط بشید. برای یه سری از شما عزیزان روی یک مسیر دادگاهی و قانونی
دارم میبینم که ممکنه توی این هفته بخواید اقداماتی داشته باشید. لطفا سعی کنید همه جوانب رو در نظر بگیرید، همه شرایط رو بسنجید و حواستون باشه درباره این مسئله قانونی یا دادگاهی با چه کسانی صحبت یا مشورت میکنید یا مسائلتون رو با چه کسانی در میون میذارید، چون یه عده از کسایی که در اطراف شما هستن گرگند در لباس میش. ممکنه آدم‌هایی نباشند که قابل اعتماد باشن، شما بهشون ممکنه اعتماد بکنید ولی هم متوجه بشید که این آدما دارن زیر پای شما رو خالی میکنن. بنابراین اگر که کار دادگاهی، قانونی، اداری یا سازمانی دارید و توی این هفته قراره که براش تلاشی بکنید و میخواید که به نتیجه مثبت برسید، سعی کنید کارتون رو پنهانی انجام بدید و در رابطه با این مسئله با کسی حتی نزدیکترین افراد صحبت نکنید، چون ممکنه یه جورایی زیر پاتون رو خالی بکنن. برای تعدادی از شما دارم میبینم که ممکنه که کسی از شما دور شده باشه، حالا کسی که خیلی براتون عزیز بوده، حالا به خاطر شرایط کاریش یا به خاطر حالا اجباری که در زندگیش وجود داشته انگار از شما دور شده، تو یک محل دیگه داره زندگی میکنه. تو این هفته به دیدارتون میاد که شما به خاطر اینکه این آدم حالا یه مدتی به شما سر نزده، حالا احوالتون رو نگرفته، ممکنه یه ذره ته دلتون حالتی از گلگی و ناراحتی رو داشته باشید، ولی خب این دیدار بین شما چون حالتی از دلتنگی دو طرفه وجود داره درش، دارم میبینم که دیدارتون دیدار خوبی هستش و یه سری از دلتنگی هاتون برطرف میشه. اگر شما عزیزان کسی هستید که روی مسائل در واقع پزشکی، حالا برای خودتون خدای نکرده یا حتی خدای نکرده برای کسی از اطرافیانتون دارید روی مسائل پزشکی اقداماتی انجام میدید، ممکنه که توی این هفته حالا اون جوابی که از پزشک میگیرید یه مقداری بخواد ذهن شما رو به هم بریزه. لطفاً سعی بکنید که نظر چند تا پزشک رو بپرسید، فقط اکتفا به نظر اون یه دونه پزشک نکنید و پزشک‌های مختلف رو نظرشون رو بپرسید، چرا که صحبت درباره بیماری با پزشک‌های مختلف میتونه یک روزنه امید و یک مسیر بهبودی رو برای شما یا برای در واقع کسی که نیت دارید رو فراهم بکنه. مورد دیگه که بچه من دارم میبینم، یه تعدادی از شما یعنی خود شما ممکنه که روی مسیر احساسیتون بخواید کاری بکنید که به واسطه اون کارتون شخص عاطفیتون ممکن از شما ناراحت بشه. حالا شخص عاطفی یا همسرتون به واسطه کاری که خودتون انجام میدید حالت از دلگرفتگی و ناراحتی رو ممکن از شما داشته باشه و یه مدت ممکن از شما فاصله بگیره. ببینید فاصله گرفتنش به معنای دوست نداشتن شما نیست، به خاطر اینکه از دستتون ناراحت شده. بنابراین حواستون باشه که کاری نکنید که شخص مقابل شما ناراحت بشه، چون ممکنه که تقریبا یک وعده‌ای که یه مقداری هم طولانی هستش، یک هفته، یک ماه یا حتی خدای نکرده یک فصل ممکنه بین شما فاصله بیفته، چون شخص مقابل شما آدمی که خیلی عمیقا ناراحت میشه. بنابراین سعی کنید که موضوع یا مسئله‌ای رو پیش نیارید که باعث ناراحتی و کدورت شما بشه. چیزی که روی مسئله احساسیتون دارم میبینم، اول از همه سعی نکنید کاری رو به صورت پنهانی انجام بدید، چون این موضوع ممکنه باعث ناراحتی شما بشه. برای تعدادیتون دارم میبینم خودتون به واسطه حس ششمی که دارید ممکنه که متوجه یک سری مسئله و مسائلی بشید که بخواد شما رو به هم بریزه. این موضوع نیازمند تصمیم گیری منطقی و مدبرانه و با سیاست شما روی شرایط احساسیتون هستش. و اما اگر شما کسی هستید که توی یک ارتباط عاطفی هستید که مدت زمان طولانی از رابطتون میگذره و همچنان تکلیف رابطتون مشخص نشده، ممکنه که توی این هفته باز هم اقدام بکنید برای اینکه با شخص مقابلتون درباره آینده ارتباط صحبت بکنید، ولی میبینم که باز طرف مقابلتون ممکنه با یک سری وعده وعیدهایی بخواد شما رو توی این رابطه نگه داره. سعی بکنید که تصمیم عاقلانه روی شرایط ارتباط بگیرید و اگر میدونید که یک رابطه چند سال توی بلا تکلیفی بوده و اگر حس ششم شما داره به شما میگه که انتظار بیشتر از این بیهوده است، سعی بکنید که تصمیم گیری درستی رو داشته باشید که بعدها نخواهید روی مسیر زندگیتون به پشیمونی برسید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. امیدوارم که در مسیر زندگیتون نور به راهتون باشه و هر چیزی که آرزوشو دارید بر سر راهتون قرار بگیره و به صلاحتون باشه. ممنون از اینکه تا به این لحظه همراه من بودید. اگر ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید و نظرتون رو بر من توی کامنت ها بنویسید. ممنون از همراهی صمیمانه شما. تا یک ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.